در آیه 1 اینطور میگه که خیلی چنان که آهو سراپا مشتاق نهرهای آب است، یعنی برای اون نهرهای آب اشتیاق داره، برای وجود خدا اشتیاق داره. The deer pants for flowing streams of water out of desperation. و اشتیاق داره برای اون آهویی که بخواد دنبال اون آب بگرده. The deer will die if it cannot find this water. اگر اون آهو نتونه اون چشمه آب رو پیدا بکنه خواهد مرد. His soul thirsts for the living God. اون روحش برای اون خدای زنده، میگه مثل آهو هست که برای خدای زنده زندگی میکنه. The psalmist cannot live without him. و مزمور نویس نمیتونه بدون اون زندگی بکنه. Psalm 42 shows us that the Lord is the air we breathe. که مزمور 42 میگه که خداوند اون هواییه که اون اکسیژنیه که ما میتونیم زندگی بکنیم. The water that sustains our body. و اون آبی که میتونیم در اون زندگی بکنیم، اون آب زندگیه. Our hope and our everything. و همه چیز ماست، امید ماست. Without him we are in despair. و ما بدون او گم شده هستیم. And while the psalmist longs for his thirst to be satisfied in God's living waters. و اون مزمور نویس با اون تمام وجودش دنبال خدا هست و تشنه خدا هست، اینطور ادامه میده. In verse 3 he tells us that the only thing he has to drink are his own tears. و آیه سوم اینطور میگه اشکایم روز و شب خوراک من است. تنها چیزی که خوراک اون مزمور نویسه که نوشته اشکای اوست. They are his food day and night. انگار غذا، اشکا مثل غذای اون شخصه. The psalmist is desperate for hope. و مزمور نویس دنبال مشتاق امیده. Desperate to have his thirst quenched by God. و دنبال اشتیاقشونه که تشنگی خودش رو با خدا پر بکنه. But the only thing he can eat and drink is his own tears. و تنها چیزی که اون مزمور نویس داره زندگی میکنه فقط اشکاییه که میریزه و در اون اشکا داره زندگی میکنه. There was an American man named Louis Zamperini. یک مرد آمریکایی هست به نام لوئی زامپرینی. He was an Olympic runner. او دونده المپیک بوده. And he was in the Air Force in World War II. که در جنگ جهانی دوم در نیروی هوایی آمریکا سرباز بوده. And in World War II his plane crashed into the ocean. و بعد در اون جنگ جهانی دوم هواپیماش سقوط میکنه در اقیانوس. And as a miracle he survives the crash. و در معجزه‌وار زنده میمونه. And he spends 47 days on a raft in the ocean. و 47 روز در یک قایق نجات. Japanese capture him, imprison him and torture him. تا اینکه ژاپنیا اون رو اسیر شکنجه میدن و زندانی میکنن. And for 47 days he barely survived on this raft in the ocean. و در این قایق نجات 47 روز به زور زندگی میکنه بر جلو. He's in shark infested water. و در جایی که آب پر از کوسه بوده. His lips are brutally cracked from the constant sunlight. و لب‌های او به طرز وحشتناکی از نور مداوم خورشید ترک برداشته بوده. He has only 4 pints of water that are finished in 1 week. او فقط 4 پیمانه آب داشته که بتونه زنده بمونه. And he was dependent on sporadic rain to survive. پس از اون هم تامین آبش از باران پراکنده بوده که می اومده. Zamperini was desperately thirsty. زامپرینی به شدت تشنه بوده. And what made him surrounded by the largest body of water in the world. و بدترش این بوده که دور اطرافش بزرگترین اقیانوس دور و برش بوده و در اون داشته میرفته. But he could not drink it because it was ocean. تمام آب شور بوده که نمیتونسته اون رو بنوشه. This is how it feels to be cast down. این همون احساسیه که به افتاده شده but without any way to یعنی امان در این حال بدون هیچ راهی برای رفع
از تشنگی. surrounded by water that you cannot drink. یعنی که تو دور و برت احاطه شده با آب ولی نمیتونی از اون بخوری. Desperate for God. که خدا روی شما رو راضی بکنه، یعنی ناامید هستی که خدایی اصلا وجود هست. Not only this, but people are mocking the psalmist's desperation. و نه فقط همین بلکه دیگران هم شروع میکنن به اون مزمور نویس که این رو نوشته به عنوان دعای خودش مسخره کردن که داره چرا اشک میریزی. In verse 3 they say to him, "Where is your God?" در آیه 3 میگه خدای تو کجاست؟ اون رو مسخره میکنن. In times of weakness, it is common for God's enemies to mock God's people. Can you say it again? In times of weakness, it is common for God's mock God's people. در مواقع ضعیف شده ما خیلی عادیه که ما از طرف افرادی که دشمن خدا هستن مسخره بشیم، ما رو به سخره بگیرن. There will always be people who say to you, "Where is your God?" when you're آدم‌هایی suffering. خواهند بود تو زندگیشون دائما که به شما بگن خدا کجاست؟ اون خدایی که داری میگی کجاست پس؟ And in verse 4 he pours out his soul. در آیه 4 مزمور با اون احساسات دردناک خودش مبارزه میکنه. مبارزه میکنه و به دنبال یادآوری تجربیات خوب زندگی خودشه. The psalmist needs اون مزمور نویس احتیاج به امید داره. The other term that the psalmist uses is turmoil. اون اصطلاح دیگه‌ای که استفاده میکنه حس جنگیدن، آشوب. Experience of turmoil seen in verses 6 through 10. ببینیم که آشوب هست. Psalmist continues to fight to remember God's promises. و دائما در جنگ بتونه خدا رو به یاد بیاره. To remember the land of God. و خدا رو به یاد که وعده های خدا چه چیزهاییه. But even as he tries to remember, the waves continue crashing into him. و همچنان که داره به یاد میاره که خدا چه کارایی میتونه بکنه، این چی میگن موجها بهش دائما برخورد میکنه. Being cast down relates to our emotions. اون cast down منظورش پایین بودن بستگی به اون احساسات ما داره. Being in turmoil relates to doubts. و اون آشوب و جنگ وابسته به اون شک ماست. And turmoil here is pictured as waves crashing and waterfalls roaring. و اون آشوب ها به معنای اون امواج پرخروشیه که به ما برخورد میکنه با اون صداهای وحشتناک. If you've ever been to the ocean and experienced waves, you know this to be true. اگر شما کنار اقیانوس باشید و دیده باشید، تجربه کردید که چطور اون موج‌ها وحشتناک میاد، میفهمید. یعنی Maybe you grew up swimming in pools. شاید شما بزرگ شدید رفتن به استخر، مثلا تجربه استخر رو یاد گرفتید. And you think you're a strong swimmer. و فکر میکنید که خب برای شنا بلدی، تو استخر هم خوب بلدی شنا بکنید، دیگه شناگر ماهری هستید. And so you go to the ocean with confidence. و بعد میرید جلوی اقیانوس با اعتماد به نفس خودتون که من میتونم شنا بکنم. But you go into the water. وقتی که میرید داخل آب And you get hit by even a small wave. و وقتی که اون موج کوچولو هم حتی بهتون میخوره And it is filled with power. و وقتی اون موجها بهتون میخوره اون احساس میکنید. I remember times where I've been hit with a wave in the ocean and I don't know which way is up or which way is down. من یادم تجربه کردم که اون موجها زمانی به من خورده متوجه نشدم که بالا بودم یا پایین بودم، اینقدر شدید بوده. The strength of the wave can pull you under the water. و اون قدرت امواج میتونه شما رو بکشه طرف زیر آب. When I was a beach lifeguard, one of the things they taught us was to count slowly in our head. و بعد زمانی که من تجربه لایفگارد بودن رو داشتم، غریق نجات بودم، که شروع بکنم یواش شمردن تو فکر خودم. Sometimes you can be pulled under the water for only 5 seconds, but it feels
like 3 minutes. و زمانی بعضی مواقع اون امواج که میخوره شاید 5 ثانیه باشه ولی انگار که مثلا 3 دقیقه در اون امواج هستید. But when you count in your head, you can calm your mind in the middle of the chaos. و وقتی که شما شروع میکنید اون باعث میشه که ما آرامش رو به دست This is turmoil. این یعنی آشفتگی، یعنی You don't know what is up or down. شما در اون آشفتگی خودتون نمیدونید بالا هستید یا پایین آب You're هستید. tossed around and confused. شما گیج هستید، معلوم نیست کجا هستید. You don't know how long it has been or where you are. نمیدونید چقدر گذشته، کجا هستید، چه کاری میکنید. You're thrown around by the waves. شما پرت میشید، اصلا کلاً پرت میشید وسط آب. And for the psalmist, this turmoil manifests itself in doubts and questions. و در این مزمور وقتی درباره آشفتگی صحبت میکنه یعنی تردیدها و پرسش‌هایی که در این سختی‌های زندگی ظاهر میشه، منظورش اینه. He knows, according to verse 8, that the Lord has love for him. طبق آیه 8 اون میدونه که خداوند به ما محبت داره، ما رو محبت میکنه. He knows, according to verse 9, that the Lord is his rock. او طبق آیه 9 میدونه که خدا صخره اوست. But his chaos in his life has caused him to question. اما هرج و مرج و اون آشفتگی، رنج و اینا باعث شده که اون پرسش‌ها به وجود بیاد تو زندگیش. Why me? میگه چرا فراموش کردی؟ Why do I keep crying over and over چرا again? من در این سختی‌ها مدام اشک دارم میریزم، گریه میکنم؟ Why do you let my enemies oppress me? چرا میذاری که دشمنانم به من ظلم بکنند؟ God, why are you doing nothing when they say, where is your God? چرا وقتی به من طعنه میزنن، به من حرف میزنن، میگن خدای تو کجاست، چرا کاری نمیکنی؟ The Bible is honest here. در مورد صداقت کلام، اینجا صادق کلام خدا. You are not the only one who suffers this way. اینجا چون در اینجا عمیقاً میگه که تو تنها کسی نیستی که در اینجا رنج داری You میبری. don't have to suffer alone. تو اینجا احتیاج نداری که به تنهایی این رنج با خودت ببری. This follow God in your life, you will go through hard times. اینجا داره میگه وقتی خود کنی حتما از یک مسیر سخت زندگی آشوب. The Bible is honest and invites us to be honest as well. و کلام خدا صادقه و میخواد که ما هم صادق باشیم. One of the most helpful things I've learned is the difference between اون غرغر و شکایت، در موقع غرغر و شکایت. when Israel is set free from slavery and grumbling. وقتی که قوم خدا از مصر آزاد شد، از اسارت مصر آزاد شد، شروع کردن بعد یه مدتی غرغر کردن و شکایت About God's و شروع کردن درباره اون نقشه‌های خدا شکایت کردن. They even say they would rather حتی میگفتن که ترجیح میدن به اسارت باشن، بردگی باشن. they abandon God. اونها خدا رو تنها گذاشتن، انگار خدا رو گذاشتن کنار. Even though he just set them free from slavery. حتی خدایی که اونها رو چند وقت پیش از بردگی نجات داده بود. Even though he just destroyed the Egyptian army. حتی زمانی که دید چطور اون bread from keep them alive. حتی زمانی که فراموش کردن که از آسمان براشون نان فرستاده And their بود. response is to complain. و اون عکس العمل اونها نسبت به کارهای خدا شکایت بود. And if we از اونها نیستیم. But the Bible does not condemn us for complaint. اما کتاب مقدس آیات وقتی In fact, Psalm 42 is filled with complaint. این مزمور 42 پر از شکایات هست. می‌بینید شکایت میکنن. So what is the difference? حالا تفاوت چیه؟ When we complain about God in our lives, the Bible defines that as grumbling. وقتی که ما شکایت میکنیم خدا این رو میگه، ما غر میزنیم. Grumbling is unbelief and sin. غرغر کردن یعنی بی
is بریم called lament. این به معنای لمنت، سوگواریه. سوگ خودمون، ناراحتی خودمون رو به سوی خدا میبریم. And it's a form of prayer and an act of faith. و این یک فرمی از دعاست در یک عمل ایمان، یک حرکت ایمان. Grumbling is complaining about God. شکایت یعنی شکایت از خداست. غرغر یعنی شکایت از خدا. Lamenting is complaining to God. اما ناله شکایت رو به سوی خدا بردن. And God is afraid of your complaints. خدا از غرغر شما، شکایت شما فراری نیست، ناراحت نیست منظورش. He knows life in this world is. خداوند میدونه که زندگی کردن در این دنیا Christ lived in. عیسی مسیح خداوند ما در این دنیا زندگی کرده. He lived in the brokenness that you live in. همچنان که شما در این دنیای شکسته زندگی کردید و میکنید، مسیح هم در این دنیا زندگی کرده مثل ما. He knows the struggle. اون شرایط ما رو، اون آشوب‌های ما رو میدونه. He knows the hurt. اون سختی ما رو میدونه. He knows the pain. درد ما رو اون میفهمه. You to bring your complaint. بیارید نزد خداوند. پیش خدا شکایت بکنید، از خدا نکنید. Lament is not used enough in our lives. اون سوگواری، اون درد خودمون رو زیاد استفاده نمی کنیم. We spend more time complaining, grumbling in our own hearts rather than complaining to God. ما خیلی مواقع شکایت رو تو دلمون، به جای اون میگه که بهتره که اون رو در حضور خدا غرغر و شکایت خودمون رو بیاریم. Lament is a passionate grief and sorrow. و اون سوگواری ما وقتی به حضور خدا میبریم، اون ناراحتی خودمون رو can you say it again? Lament is a passionate expression of our grief and sorrow or pain. اون درد ما رو، اون اشتیاق ما رو که این که بتونیم درد خودمون رو بگیم. تو میتونی از خودت برای خودت سوگواری کنی، از خودت ناراحت باشی. Or you can lament for others. میتونی برای دیگران ناراحت باشی. People you love that you see suffering in their life. شما انسان‌هایی رو که دوست دارید رو می‌بینید که در زحمت هستن. When you look around the world and see people you love suffering in other places of the world. دیگران رو دوست دارید و می‌بینید اون نقطه دنیا دارن زحمت می‌بینند و در رنج هستند. And you feel hopeless. و انگار شما ناامید میشید. God invites you to lament. خدا میگه اشکال نداره، شما میتونید سوگوار باشید. Bring your cry که بکنید و از خدا او رو بطلبید و امید او رو بطلبید. And he calls it faith. و اون حرکت ایمانه. It is faith because when you lament there are no simple answers. وقتی که شما اون ایمان رو میارید در اون سوگواری خودتون، جواب آسونی وجود نداره برای درد ما. He doesn't magically solve all the problems. و او مثل جادو مثلا نمیاد اون مشکلات و اون درد شما رو To him nowhere else to go. شما در حضور او گریه میکنید چون که جای دیگه برای گریه کردن وجود نداره دیگه. And you plead with him because you need him to intervene. و میرید در حضور او چون که به اون احتیاج دارید. That leads us to our second point, the path of hope. و به نکته دوم رسیم که اون راه امیده. Look at verse 5 and verse 11. آیات 5 و 11 رو نگاه. You cast down my soul. Why are you in turmoil within me? Hope in God. ای جان من چرا افسوس در اندرونم پریشان. God does not direct the issues that are in the psalmist's life. می‌بینیم که دقیقاً اونجا
نمی‌کنه که چه مشکلی نویس هست. Always answer our prayers the way that we want him to. خداوند هیچ موقع اون چیزی که می‌کنیم که باید جواب بده اون جواب رو به ما نمیده بعضی مواقع. God does not always explain to us why things happen. خدا همیشه توضیح نمیده چرا این اتفاقات داره میفته. He doesn't promise to give us all answers in our life. این نداده که همه رو به ما بده. He promises he loves us ولی وعده داده که کنه. and that he که او همیشه با ماست. and everything in your life will ultimately work for your good. و همه چیز برای خیریت شما در زندگیتون به کار خواهد بست. And the psalmist begins by asking his own soul why he is downcast. و بعد مزمور با این شروع میشه که چطور این داونکست شده، مشکل شده، افتادگی وجود داره در زندگی. What is fascinating is the psalmist is asking soul. چیزی که خیلی جالب مزمور میکنه. Why are you cast? میگه چرا اینطور اتفاقات داره میفته ای جان من. And his soul might respond, look at my circumstances. و این جان انسان و جان مزمور نویس برمیگرده میگه که ببین شرایط چیه. But as you talk to your own soul, the question digs deeper. وقتی که از جان خودت، از وجود خودت سوال میکنی خیلی عمیق‌تر میشه. The question invites us to dig deeper. و اون مزمور نویس میگه که عمیق‌تر بشیم. What foundations of your life are being shaken, soul? اون زیربنا چیزی که این زیر تکون میخوره. Assumptions are being challenged, soul. حال به چالش ای جان من. Doubt is being exposed, soul. چه ای جان این مضمون چه شبهه‌ای آشکار شد هست برای تو. Whose and love, soul. قدرت و عشق چه کسی رو. What's fascinating is he speaks to soul twice. چیزی که خیلی جالب اینجا که دو بار با جان خودش و مضمون صحبت میکنه. First, he questions his own soul. اولین نکته‌ای که هست با جان خودش و روح خودش رو زیر سوال میبره. Secondly, he commands his own soul. و نکته دومش اینه که به جان خودش فرمان میده. He says, hope in God. به جان خودش میگه جان من به خدا امید داشته باش. He speaks to his own soul and commands his own soul what to do. اون به جان خودش shows us the path includes soul. مزمور اینطور میگه با روح خودش صحبت میکنه، به روح خودش دستور میده، به عبارتی میگه که موعظه میکنه به جان خودش. If you are spiritually depressed, if you want to feel the power of God in your life, you must preach to your own soul. اگر شما در اون افسردگی و در اون روح مبارزه با شرایط هستید، خیلی موقع که عمق و قدرت خدا رو درک بکنید باید به جان خودتون موعظه کنید و صحبت بکنید. Martin Lloyd in London. مارتین لوید جونز یک کشیش در قرن 20 انگلستان بوده. He wrote a great book about spiritual depression. که کتاب خیلی قشنگی نوشته درباره افسردگی روحانی. And he says that اینو گفته. Realize that most of your unhappiness in life is to بیشتر ناراحت زندگی به حرفای خودت گوش کردی به جای اینکه موعظه بکنی. There are no simple answers to spiritual struggle. و یک تو مشکلات روحانی و زندگی جواب. Path of hope is to اون راه امید، اون عبور کردن از اون که به جان خودت موعظه بکنی درباره خدا.
Every day when you wake up, your heart is inclined to wander away from God. هر روز که از خواب بیدار میشید این روح شما وجود شما میخواد دائما از خدا فرار بکنه. And so often we float in the waters of our own minds. و خیلی مواقع در این آبهای زندگی خودمون میخوایم از دست خدا فرار بکنیم. Whatever we feel, هر چیزی که کنیم الان باید انجام بدیم همون کارا رو دوست داریم انجام بدیم. we accept them as they are. اونها رو قبول میکنیم همون جوری که هستن تو زندگی خودمون. What we realize is that who you are is not the same thing as what you think, want, or feel. Can you say it again? What we don't realize is اون that چیزی who که you are, متوجه نمیشیم چه کسی هستیم. who you are is not the same thing as what you want or feel. اون منظورش خسته شدم. Difficult. اون نیستی. بله. Your thoughts, your desires, and your feelings do not define. اونها نمیتونن از اون کسی که هستید دفاع بکنن. God defines who you are. خواست که از شما دفاع میکنه که چه هویتی داری در او. And this psalm shows us that we should run and grab a hold of the hope that God has given us. و مزمور نویس میگه که باید بدویم طرف اون چیزی که خدا برای ما اون امیدی که هست. We tend to wait around for God to do something ما همیشه منتظریم که خدا یک کاری رو انجام بده. instead of grabbing a hold of what he has given to us. و به جای اینکه بریم و اون چیزی که خدا اون هویتی که به ما داده بگیریم هی منتظریم که خدا یک کاری برای ما بکنه. And I'm not saying you have to work really hard to earn God's hope. من نمیگم که باید خیلی تلاش بکنیم که بتونیم امید خدا رو به دست بیاریم. What I'm saying is that God has already brought you his hope in Christ Jesus. و اون چیزی که میخوام بگم که خداوند اون امید رو از طریق مسیح به شما داده. The God of the universe took on flesh. او خدای این کهکشان‌ها جسم پوشید. To earth and lived a perfect life. اومد و زندگی کاملی رو اینجا انجام داد. And he died in your place. او به جای شما روی صلیب And رفت. he resurrected from the dead و او از مردگان قیام کرد. to give you hope. که به شما امید بدهد. And the call of Psalm 42 is to grab a hold of that hope. و این اون خوانده شدگی مزمور اینه که اون امید رو به دست خودتون بگیرید. This command to hope is similar to the command to fall asleep. و این دستور دادن این که این امید رو بگیرید مثل دستور دادن خوابیدنه. If you've ever been told, go to sleep, تا حالا کسی به شما گفته برو الان بخواب. you can't make yourself fall asleep. شما نمیتونید خودتون رو. It's impossible to obey this command. It's impossible. It's impossible to obey this command. این دستور رو اجرا کردم غیر ممکن. همین الان بخواب شما هم رفتی تو خواب. It's why our kids struggle with this. برای همینه که وقتی به بچه‌های خودمون میگیم بخواب مشکل دارن. But what you can do چیزی که میتونید انجام بدید is put in a position to sleep. تنها چیزی که میتونید بکنید اینه که خودتون رو بذارید در اون موقعیتی که بتونید تجربه خوابیدن رو به دست بیارید. You turn the lights off. شما چراغ رو خاموش میکنید. You turned your sound machine on. I don't know. شما گوشیاتون رو خاموش میکنید میذارید کنار your phone. Yeah, you stop looking at screens. شما دیگه That's right. You چشای خودتون بندید. You're not making yourself fall asleep. شما خودتون رو به زور نمیخوابونید. You're putting yourself in a position to experience. خودتون در اون موقعیت قرار میدید که بتونید تجربه خوابیدن رو به دست بیارید. In the same way, hope only comes from God. همین مثل اینه که امید از طرف خدا میاد. You don't create hope for yourself. شما امید رو نمیتونید بسازید، تولید بکنید. God is the source of all hope. خداونده که منبع تمام امیده. But when you preach to yourself, وقتی که خودتون به خودتون موعظه میکنید، when you tell your own soul, trust in God, وقتی به جان خودتون موعظه میکنید که به خدا اعتماد بکن، when you tell your own soul, Christ died for you, وقتی که به جان خودتون موعظه
موعظه میکنید که مسیح برای تو مصلوب شد. When you tell your own soul that Jesus defeated death for you, وقتی به جان خودت موعظه میکنی که مسیح بر مردگان غلبه کرد و دنیای مردگان غلبه کرد، you put yourself in a position to experience hope. شما خودتون در اون موقعیتی میذارید که بتونید اون امید واقعی رو تجربه بکنید. You remind yourself and your mind needs reminders. و به خودتون یادآوری رو جان ما احتیاج یادآوری داره دائما. We need to preach to ourselves the promises of God. و ما باید این وعده های خدا رو دائما به خودمون موعظه بکنیم. The promises he gives us in his word. اون وعده هایی که در کلام خود ما گفت. خدا زندگی خودتون تک تک چیزهایی که هست رو میدونه. Nothing in this world, death, هیچ چیزی نمیتونه، مرگ و زندگی نمیتونه، nor angels, nor powers, هیچ فرشتگان، هیچ قدرتی، nor things present, nor things to come. چیزهای Now in the future, you. خدا جدا بود. God knows every sinful thought or behavior you've ever thought or done. هر چیزی که گناه‌آلودی که شما فکر بکنید خدا اون رو قبل از شما میدونه. And he promises he forgives you. او وعده خود گناهان ما رو کفاره شد و در خودش گرفت و بالای صلیب رفت. By his wounds you are healed. با زخمای او شما شفا پیدا کردید. There is no condemnation for you, Christian. هیچ کاندمنیشنی نیست. هیچ شما میافتید و قلب شما رو سرزنش میکنه. God He promises that you are a child of God. او وعده داده که شما فرزندان او خواهید بود. He promises can satisfy your soul. قول داده که دنیا نمیتونه رو خوشبخت بکنه. Your soul was made for God. جان شما، روح شما برای خداوند It was made to be satisfied in God alone. تنها با حضور خداست که اون راضی میشه جان شما. And he promises that he is with you. او قول داده که با شما خواهد بود. He will always be with you. شما خواهد بود. Over and over promises and he promises. او وعده داده که با شما خواهد بود. And we must preach his promises and his truth to our own souls. و باید به جان خودمون دائما این رو وعده های خدا رو موعظه کنیم. Psalm 42 is honest about the struggle of being a Christian. و مزمور 42 خیلی صادقانه میگه که به عنوان مسیحا چقدر ما در مشکلات قرار داریم. We often are emotionally exhausted. خیلی مواقع از نظر روحی و احساسی ما به لب مرز رسیدیم. We often are doubting and questioning. بعضی مواقع اون سوالایی که میکنیم، اون شک و تردیدهایی که داریم. But God gives us two paths of hope. اون خداوند دو تا چیز رو درباره امید گفته به ما. The psalm shows us how to lament. خدا به ما نشون داده که چطور در این مشکلات سوگواری کنیم، ناراحت بشیم. How to take our complaints, our hurts, our grief and take them to God. چطور اون شکایات خودمون، رنج‌های خودمون رو به حضور خدا ببریم. The psalmist shows us how to preach to our own souls. به ما نشون میده مزمور که چطور در جان خودمون به خودمون موعظه کنیم. How to hold fast to the promises of God in our چطور life. بتونیم خودمون محکم به اون وعده‌های خدا بچسبونیم. Louis Zamperini, when he was reflecting on his time on the life raft, لوئیس زپرونی خلبانه he said this: اینطور میگه when there is no further hope, people always look up. میگه که زمانی که هیچ امیدی برای انسان‌ها نمونده، اون موقع است که به بالا نگاه میکنن. The path of hope is a path through lament. اون مسیر امید مسیر سوگواریه.
And from lament we preach. وقتی ما سوگوار هستیم اونجاست که به جان خودمون موعظه میکنیم. We preach to ourselves به جان خودمون موعظه میکنیم. about who God is and what he has done. که او چه کسی است و برای ما چه کاری را انجام داده. Pray with me. با من دعا بکنید.